سعدی انگار جادوگری میکنه با کلمات. مرا حاجی شانه عاج داد. سنت قدیمی ها حج میرفتن معمولا از عاج استخوان فیل سوغاتی می آوردن. مرا حاجی شانه عاج داد که رحمت بر اخلاق حجاج باد. شنیدم که جایی سگم خوانده بود که از من به نوعی دلش مانده بود. بیانداختم شانه که این استخوان نخواهم ز تو دیگرم سگ مخوان. چقدر باید طناز باشی تا بتونی اون استخوان عاج و اون شونه رو وصل کنی به این که پشت سر من بدی گفته چون سگ، بعد من استخونو که همون شونه باشه بندازم جلوش بگم من سگ نیستم. بیانداختم شانه که این استخوان نخواهم ز تو دیگرم سگ مخوان. سعدی واقعا ببینید منبری بوده، سخن یکی سعدی یکی مولانا، جفتشون واعظ بودن. اینا واقعا برای شاعری فکر نمی کنم خیلی زحمت میکشیدن.